زندانیان زن از حکومت وحدت ملی با ویژه رئیس جمهور غنی میخواهند تا پرونده هایشان بازنگری شوند. این زندانیان از گفته های رئیس جمهور درباره آوردن اصلاحات در نهادهای عدلی و قضایی استقبال میکنند و نهادهای عدلی و قضایی را به فساد متهم میسازند. در همین حال شمار از زنان که در خانه های امن بسر میبرند نیز از حکومت تازه خواهان تامین عدالت و مجازات تجاوزگران هستند. شکیلا ابراهیم خیل گزارش می‌دهد. اینجا زندان زنانی کابل است، جایی که در آن نزدیک به 200 تن از زنان و دختران زندانی هستند. گفته های رئیس جمهور غنی از بهر به میان آوردن اصلاحات در نظام قضایی کشور با استقبال زندانیان روبرو شده است. امروز روز دومی است و ما به زندان آناسی کابل آمدیم تا خواست های زندانیان این زندان را از حکومت وحدت ملی به ویژه رئیس جمهور بشنویم. این زندانیان که به جرم های گوناگون سالهاست در پشت میله های زندان هستند، حکایه های از فساد اداری در دادگاه ها دارند و از حکومت وحدت ملی به ویژه رئیس جمهور اشرف غنی خواهان بررسی پرونده هایشان هستند. بخت بانوی زندانی است که 5 سال می شود با 5 کودکش در زندان است. زوی می بندی ده، میړه می بندی ده، خپل بندی ملوادونه می ټول در په در بندی ګرځي 15 کاله کیږي. این زنان زندانی همه خانه بررسی پرونده هایشان هستند و می گویند که بسیاری از این زندانیان به گونه قلمداد زندانی شده اند و هیچ گناهی ندارند. دولت افغانستان که هست همه کش رشوت خور است، همه از سرانوالاش گرفته تا قاضیش همه کشون از پای رشوت هستند. یا زو این دک گلوگر که بنده ده یونگورم دلت بنده ده یک پل دلت بنده ام پای باز دلارم زو گلو دلارم. این زندانی که 13 سال می شود یعنی بخش بزرگی از زندگیش را در زندان گذاشتانده است نیز از فساد در نهادهای عدلی و قضایی لب به شکایت گشوده است. این برتان به ویدانیت قسم می خورم که اگر پس کس پیسه داشته باشه از مکمی اول دو خلاص است. پیش روی ما چندین ادامی خلاص شد، پول دادن، پیسه داشتن، اما اینجا کسایی مانده که بی پول و بی پیسه است. اگر پیسه نداشتی یک ورق مکتوب الهی را به یک شعبه که میبری با خدا که بی پیسه اجرا کنه برد. رئیس جمهور در روز مراسم تعلیف به مردم افغانستان وعده سپرد که از بهر به میان آوردن اصلاحات در نظام قضایی از تمامی صلاحیت هایش استفاده خواهد کرد و در این باره کمیته با صلاحیتی را ایجاد خواهد کرد. لستر محکمه نپدیر احترام همدانن غوارم چه په یو میاشت که دننه دی مکافاتو او مجازاتو دی اصل په اساس دی محاکمو دی طول پرسونل ارزونه. از سوی دیگر این روز عید به یکی از خانه های امن نیز رفتیم، جایی که بسیاری از زنان از اثر خشونت های خانوادگی به سر میبرند. این زنان نیز از حکومت تازه به ویژه رئیس جمهور اشرف غنی خواهان مجازات خشونتگران در برابر زنان هستند. اگه څوک چې د ښځو په وړاندې خشونت کوي هغه ما خواست دغه ده چې هغه باید قانون ته وسپارل شي او هغه ته جزا ورکړی شي چې نور خلک له هغه نه فند واخلي او نور داسې کار ونه کړي. از شوهرم جدا شده، فامیل مم نمیپذیره. از دولت اشرف غنی احمدزی خواستم همیست که بر ما کمک کنه، درس بخوانیم که ما به سر پای خود استاد شویم. فساد در قضا پیش از این نیز یکی از نگرانی ها به شمار می رفت. رئیس جمهور در مراسم تعلیف ضرب الاجل تعیین کرد که دادگاه عالی در درازای یک ماه باید تمامی دادگاه ها را بر بنیاد اصل مکافات و مجازات ارزیابی کند. نماینده ویژه حکومت وحدت ملی در امور اصلاحات و حکومتداری خوب نیست تمامی بخش های عدلی و قضایی کشور را نیاز به یک اصلاحات جدی دانست. خواستیم تا درباره گفته های این زندانیان نیز دیدگاه دادگاه عالی را نیز داشته باشیم، اما با تماس های مکرر موفق نشدیم.